خیلی صدای عجیبی داره با فواصل چهارم که یه فاصله ممنوع است وقتی که توی بخش بیس تو دوران کلاسیک و رمانتیک استفاده میشه، ولی این آهنگساز بزرگ تنها از فاصله چهارم استفاده کرده و اون حس خیلی خشک و حس خاصی داره. امیدوارم خوشتون اومده باشه. ممنونم. امروز هم که نشست پایانی شهریور ماه 98